اینجا ایستگاه قطاری است که دیشب یک عرب ساکن شرق اورشلیم اتومبیل خود را به جمع مردمی که در انتظار قطار بودند کوبید و باعث مرگ یک کودک 3 ماهه شد. در این حمله 8 نفر نیز به شدت زخمی شدند. راننده اتومبیل هنگام فرار از صحنه مورد اصابت گلوله قرار گرفت و بعداً در بیمارستان درگذشت. این تصاویر که این واقعه را نشان می‌دهد از دوربین‌های شرکت قطار در اورشلیم برداشته شده است. امروز این ایستگاه قطار مملو از مسافر بود و به نظر می‌رسد وضع به حالت عادی بازگشته است. حیم لوی درست در جایی نشسته که دیروز این واقعه در آن اتفاق افتاد. او میگوید وضعیت در اورشلیم رضایت بخش نیست. مردم از امنیت کامل برخوردار نیستند. بیتخون. ولی از طرف دیگر باید به زندگی معمولیمون ادامه بدیم. رانی امرانی یک ایرانی زاده ساکن اورشلیم هم که در همین نزدیکی زندگی میکند میگوید شوربختانه ما در اسرائیل و به خصوص کسی که در اورشلیم زندگی میکنه با این عاملای ترور دیگه عادت کردیم از مسخ ترور انجام میشه در اورشلیم، ولی باز میتونم بگم خوشبختانه الان مثلا از اون موقعی که دیوارها رو در اطراف اورشلیم گذاشتن، در قبل مواد منفجره وارد می‌کردن و انفجارات انتحاری بود 10 سال پیش اگه یادتون باشه. الان به خاطر این دیوارها که اطراف اورشلیم گذاشته شده نمیتونن مواد منفجره وارد کنن، به همون خاطر با سنگ، چاقو یا با خودرو یا با تراکتور مردم رو مورد حمله قرار میدن، مردم غیر نظامی رو. بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در واکنش به این واقعه گفت که این تروریست‌ها در واقع شریک محمود عباس رئیس تشکیلات خودگردان فلسطینی هستند و در پاسخ سخنگوی محمود عباس یهودی سازی اورشلیم و صدمه زدن یهودیان به مکانهای مقدس مسلمانان را عامل این گونه وقایع دانست. پیش از آن وزیر امور خارجه تشکیلات خودگردان فلسطینی از مرگ عامل این واقعه ابراز تأسف کرده بود. سخنگوی دولت پرزیدنت اوباما در واکنش به این مسئله گفت ایالات متحده به شدیدترین شکل ممکن اقدام تروریستی در اورشلیم را محکوم می‌کند. وی به خانواده کودک جان باخته که شهروندی ایالات متحده را نیز دارا بود تسلیت گفت و برای مجروحین این واقعه آرزوی تندرستی کرد و از طرفین خواست آرامش را حفظ کنند. در حالی که امید زیادی به سرگیری مذاکرات صلح بین تشکیلات خودگردان فلسطینی و اسرائیل وجود ندارد، فعلا بیگناهان قربانیان این کشمکش ها و تنفر ها هستند. بابک اسحاقی، صدای آمریکا، اورشلیم.